سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیزم. امیدوارم هر جا هستین حالتون خوب باشه. این کاری که امروز شروع کرده بودم، تراش، سنباده و روغن کاریش تموم شد. یه کار کوچیک جمع و جور و نقلی هست، یه کار شیک که خیلی پرطرفدار شد. این کار الان چندین باره دارم از این کار تولید میکنم. یه کار پایدار از چوب زیتون که بسیار شیک و تر و تمیز کار شد. خیلی قشنگی این کار موجود و قابل سفارش است. هر عزیزی میخواد میتونه این کار رو برای خودش بکنه. حالا از شما میخوام که مراحل ساخت این کار رو حتما ببینید و نظرتون رو در مورد این کار با من و بقیه همراهان به اشتراک بذارید. 3 تا پایه میخوام کار کنم رو براش، داخلش رو میخوام خالی کنم.